یک حکایت یاد دارم از رسول، یادی همه مخبیلی اهل قبول. تا کی گردد مخبیلی تو همتش، تا کی گردد مخبیلی تو همتش. تو جو عهد امتانش را شفاعت است، بعد از آن مشعوی چاریار، بعد از آن مشعوی چاریار، برادر یک زمان گوش دار. جمله شبها مصطفی بیدار بود، جمله شبها مصطفی بیدار بود. اتفاقا یک شب خوابش می بود، اون در ساعت به فرمان خدا، اون در ساعت به فرمان خدا، این ندا آمد به گوشی مصطفی. ای محمد خوابی تو ده بدن است، ای محمد خوابی تو ده بدن است. هر کی در خدمت نباشد بندن است، هر کی در خدمت نباشد بندن است. یا شنید این پسر و خیر البشر، شد از آنجا امت گویا بدر. رفت از آنجا او ندیدش هیچ کس، دیدن او را عالمی اسراری بس. یک تنی اشو نگردد و خلاص، او زمان برخستن از جارا غریب، او زمان برخستن از جارا غریب. لرزه افتاد آن در جدوده، لرزه افتاد آن در جدوده. یاری جمله را ناله و زار
چوپان دور گشت و پیدا در دلی عشق و سرور. پیش او رفتم بپرسیدم از او گر خبر داری پیغمبر بگو. گفت من که مصطفی رو دیدم بلکه او را از کسی نشنیدم، بلکه او را از کسی نشنیدم. یاری سه روز است آواز خروش، لیک سه روز است آواز خروش. بر میانی کوه می آید به گوش، میرسد بر گوشی من هر ساعت نالایی اومدی اومده. جبران از ناله او خستند، جبران از ناله او خستند، از چرا کردن دهان ها بستند. من همه دانم این آوازی کیست، این همه نالیدنش از بهری چیست. من همه دانم که این آوازی کیست، این همه نالیدنش از بهری چیست. یاری شنید این قصه را آن گروه ها رو به صحرا آوریدن جمله سوی کوه ها. شد نمایان در میانی کوه غار، شد نمایان در میانی کوه غار. در میانی غار آسد کیبار، سر به سجده موند و پیشی به نیاز با خدای خویشتن میگفت راز. پس که رفت از چشمایش خون ریم، روی پاکی و فرو را بردمین. گریه میکرد وی همه گفت یا الله، گریه میکرد وی همه گفت یا الله.
تو نباشی امتانم را گناه تو نباشی امتانم را گناه یاری چون شنید این فیغانش را دیدر چون شنید این فیغانش را دیدر جانورا از نالهشون شد جگر گفت صادق شفیع مزنمین ای پیغمبر سر بی بردار از زمین آنچه من در عمر طاعت کردیم آنچه در دنیا عبادت کردیم آن ثوابیام برای امتان دادم پیغمبری آخر زمان بعد از آن گفتش اسمان این چنین ای پیغمبر سر بی بردار از زمین آنچه در عمر طاعت کردم آنچه قرآن جمع کردم در جهان آنچه قرآن جمع کردم در جهان جمله را دادم به اومد یا رسول جمله را دادم به اومد یا رسول التماسی بنده را هم کن قبول گفت پیغمبر که یار و رفیق گر تو هستی بنده را یاری شفیق صرف کردم امتانت را همه صرف کردم امتانت را همه امتانی آسیانت را همه امتانی آسیانت